امشب در 24 لهستان بازداشت شهروندش رو در ایران تایید کرد. اتریش و بریتانیا تکذیب. ادامه واکنش‌ها به گزارش عجیب تلویزیون دولتی ایران درباره جاسوسی و بازداشت چند شهروند خارجی در ایران. کناره‌گیری بوریس جانسون از رهبری حزب محافظه‌کار با تعیین رهبر جدید، او سکان نخست وزیری رو هم به زودی واگذار میکنه. مقابله با تهدیدهای جمهوری اسلامی در منطقه، آمریکا، اسرائیل و کشورهای عربی سیستم مشترک دفاع هوایی نصب می‌کنند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرهزاد. سلام و وقت بخیر. یک روز بعد از انتشار گزارش شبکه 2 تلویزیون دولتی ایران درباره دستگیری چند شهروند خارجی، لهستان بازداشت شهروندش رو در ایران تایید کرده. حالا مشخص شده که این بازداشت مربوط به حدود 1 سال پیش بوده. در ویدئویی که برنامه 23 پخش کرده بود ادعا شده بود که معاون سفیر بریتانیا در تهران هم بازداشت شده. وزارت خارجه بریتانیا اما در پاسخ به ایران اینترنشنال گفته خبر دستگیری او کذب محضه. سایمون شرکلیف سفیر بریتانیا در تهران هم در توییترش نوشته این گزارش‌ها مبنی بر اینکه معاون سفیر ما در حال حاضر در بازداشت. بسیار جالبه. او دسامبر گذشته در پایان مأموریتش ایران رو ترک کرد. مقامات اتریشی هم دستگیری شهروندشون رو در ایران رد کردند، هرچند یک منبع آگاه به من گفته که همسر یکی از دیپلمات‌های اتریشی در تهران حدود 3 سال پیش هنگام پیاده‌روی اشتباهی وارد یک منطقه نظامی سپاه شده، ولی بعد با ارائه ضمانت تحویل سفارت اتریش شده. همکارم سمیرا قرار اینجاست برای بررسی بیشتر این موضوع. چه بیشتر میدونیم در مورد این شهروند اتریشی؟ فردا چیزی که امروز بر ما عیان شد، ندانسته هامون در واقع امروز به نسبت دیروز کمتر شده، اینه که یک زندانی از مجموعه افرادی که 23 مدعی شد که بازداشت شدن، یکیشون تایید شده، اون هم یک لهستانی استاد دانشگاه آقای ماچی. گفتم اتریشی لهستانی آره. آقای ماچی والچاک استاد دانشگاه در دانشگاه کوپرنیکوس در تورون در لهستان، استادی بوده که در دپارتمان خاکشناسی و محیط زیست کار میکرده. با یک هیئت، اونطور که جمهوری اسلامی مدعی شده بود، در عضوی از یک هیئت 4 نفره بوده. با این همه در بیانیه‌ای که سفارت لهستان منتشر کرده از 3 نفر صحبت شده. پس اونچه که امروز ما میدونیم اینه که یک استاد لهستانی در حال حاضر در ایران بازداشت هست. حدوداً در شهریور سال گذشته بازداشت شده. 10 ماه وزارت امور خارجه لهستان صبر کرده تا این خبر رو بده. خودش هم فعالانه و داوطلبانه این خبر رو منتشر نکرده. صبر کرده، جمهوری اسلامی مدعی شده و بعد مجبور به تایید این خبر شدند. این سکوت هم جالبه. خیلی از این کشورهای غربی دارن در مورد شهرونداشون سکوت میکنن. این شهروند بلژیکی هم چند روز پیش قبل از اینکه ما خبرشو بگیم کسی حرفی ازش نزده بود. سکوت کردن، تحرکات دیپلماتیک وجود داشته، منتها کسی ازش خبر نداشته. وزیر امور خارجه لهستان روز 16 اردیبهشت ماه رفته به تهران، یک دیداری اونجا با امیر عبداللهیان داشته. در آبان ماه، چند ماه قبلتر از اون، تقریبا شاید بشه گفت 2 ماه بعد از اینکه این استاد دانشگاه لهستانی دستگیر کردند، یک گفتگو تلفنی داشته با وزیر امور خارجه ایران. یعنی تحرکات دیپلماتیکی در جریان بوده، منتها همواره با قالب‌ها و عناوین دیگری در خبرها می اومده و ما نمیدونستیم که ممکنه پشت درهای بسته در رابطه با یکی از شهروندان بازداشتی داشتن دو کشور صحبت می‌کردند. اما بیانیه‌ای که وزارت امور خارجه لهستان داده اونقدری جزئیات نداره. او رو آقای والچاک رو یک دانشمند سرشناس معرفی کرده، گفته تحرکات دیپلماتیک داریم، با کشورهای همپیمانمون داریم صحبت می‌کنیم، قدم‌های بیشتر برداریم. جزئیات بیشتر رو میشه از صحبت‌های سخنگوی دانشگاه کوپرنیکوس لهستان با رادیو فردا دید. یک گفتگو اختصاصی انجام دادند. در این صحبت‌ها سخنگوی دانشگاه میگه که به او حکم 3 سال زندان رو دادن. در حال حاضر داره حکم خودش رو، زندان خودش رو سپری میکنه. گفته میشه که 2 تن دیگر رو آزاد کردن. تمامی اون افراد، یکیشون آقای سویتونیاک است و دیگری آقای خارزینسکی، همگی از یه دپارتمان بودند، اونها رو هم آزاد کردن. این سخنگو میگه که آقای والچاک دستگیر شده 2 بار تونسته با مقام‌هایی از امور خارجه لهستان، از کنسولگری لهستان در ایران، با اونها دیدار بکنه، داره امور حقوقی دریافت میکنه، امور کنسولی دریافت میکنه. و دانشگاه، نکته‌ای است که جالب فرداد، میگه دانشگاه به خاطر امور خارجه لهستان ساکت بوده و این خبر رو رسانه‌ای نکرده. جالبیش اینه که این گزارش اولا که زمانش من نمیدونم چرا ناگهان دیروز پخشش کردن این رو،
و به نظر میاد که راست و دروغ رو با هم قاطی کردن تو این گزارش. راست و دروغ قاطی کردن. نکته‌ای هست که در رابطه با اخباری که منتشر میشه از سوی جمهوری اسلامی برخی مواقع میشه دید تقریبا داره تبدیل به یک ترند میشه که اگر حواسمون رو جمع کنیم شاید بتونیم متوجه بشیم که در برخی از خبرها جمهوری اسلامی یک رگه از حقیقت رو در خبر میاره، شاید 1% و 99% باقی رو با شاخ و برگ و با اخبار جعلی پر میکنه. از جمله این یک لهستانی بازداشت شده، اما در کنارش ما راجع به همسر رایزن فرهنگی اتریش شنیدیم که اون هم استفانی لیختنشتاین، یکی از خبرنگاران دیپلماتیک اتریش، اون هم گفته که این خبر تکذیب شده. بریتانیا رو داشتیم که اون هم تکذیب شده. یکیش رگه از حقیقت بوده و مابقی شاخ و برگ جعلی بوده. حرفایی که به عنوان مثال اگه از بقیه مدل هایی که جمهوری اسلامی استفاده کرده، صحبت های آقای مرندی رو در رابطه با برنامه هسته‌ای همین امروز اگه بشنوی که میگه در چند ماه اخیر آمریکا بسیار با ایران راه آمده و مزایای بسیاری حاضر به ایران بده. چند ماه قبل در رابطه با دو تابعیتی‌ها اخبار گسترده اینا منتشر کردند که آمریکا راضی شده زندانی دو تابعیتی اومده در بند مثلا 9 زندان اوین بندی هست که دو تابعیتی‌ها رو میخوان آزاد بکنن. یک حربه خبری هست که جمهوری اسلامی داره استفاده میکنه و ظاهرا این هم فرداد در همون راستا قرار میگیره. بعد ببینیم که هدفشون چه بوده. ممنونم از تو سمیرا قرایی با توضیحات مفصل اینجا در استودیو با ما. خب موضوع بازداشت شهروندان غربی در ایران همزمان با طرح جنجالی استرداد محکومان بین ایران و بلژیک واکنش‌های زیادی رو به همراه داشته. یکی از شهروندان غربی که در مورد مشابهی با زندانیان جمهوری اسلامی مبادله شده بود، کایلی مور گیلبرت، پژوهشگر استرالیایی بریتانیایی بود که 1.5 سال پیش از ایران آزاد شد. پیش از برنامه ازش پرسیدم درباره طرح پارلمان بلژیک چه فکر میکنه. من اخیراً راجع به این لایحه شنیدم و از اینکه شنیدم پارلمان بلژیک قصد داره با بکارگیری مکانیزمی برای معاوضه مجرمین با گروگانها به سیاست گروگانگیری ایران رسمیت ببخشه، واقعاً شوکه شدم. نه فقط معاوضه مجرمین بلکه معاوضه احتمالاً تروریست‌ها با گروگانها. همه میدونن که اسدالله اسدی هدف طرف ایرانی برای مطرح کردن این توافقه و این شخص به دلیل اقدامات تروریستی در یک تجمع سیاسی در پاریس به 20 سال زندان محکوم شده. فکر میکنم این یه نگرانی بزرگه. فعالان و قربانیان از نهادهای بین‌المللی میخوان که در برابر این دست فعالیت‌ها کاری بکنن، نه اینکه در راستای مشروعیت بخشیدن به اونها و رسمیت دادن به این دست اقدامات فعالیت بکنن. اما برای دولت‌های غربی هم شرایط دشواریه. اینطور نیست؟ گفته میشه حتی خود شما هم در یک برنامه تبادل زندانیان با زندانی‌های جمهوری اسلامی در تایلند آزاد شدید. خود وزیر دادگستری بلژیک گفته که اگر این پیمان رو تصویب نکنیم میتونه خطرات بیشتری برای شهروندان ما داشته باشه. به عنوان کسی که خودتون تجربه‌ای مشابه داشتید، گمان میکنید که دولت‌های غربی چه کار باید بکنن در چنین شرایطی؟ You're correct in saying that I was exchanged for 3 convicted IRGC terrorists. شما درست میگین. من با 3 عضو سپاه پاسداران که به تروریسم محکوم شده بودن معاوضه شدم. ولی در اون زمان دولت استرالیا به این نتیجه نرسید که یک معاهده رسمی دائمی با دولت ایران تنظیم بکنه که گروگانها رو با زندانیان تعویض بکنه. هیچ مکانیزم رسمی در شورای قانونگذاری پارلمان استرالیا در این زمینه وجود نداره. من نگران این رسمیت بخشیدن به پروسه هستم. این اساساً یعنی قبول کردن اینکه دولت ایران میتونه به گروگانگیری ادامه بده. فکر میکنم این یک پیام خطرناکه. ما باید این موضوع رو برجسته کنیم و از گروگانگیری‌های آینده ایران جلوگیری کنیم. البته که معاوضه زندانیان به نفع من بود. من باهاش مخالف نیستم. مخصوصاً در مورد احمد رضا جلالی که میدونیم شرایط وحشتناکی داره و توسط دولت ایران محکوم به اعدام شده. اقدامی که واضحاً چشم در برابر چشمه. دولت ایران امیدواره مثلا با این کار حمید نوری رو باهاش معاوضه بکنه. اقدامی که واضحاً چشم در برابر چشمه. دولت ایران امیدواره نمیدونم مثلا حمید نوری رو باهاش معاوضه بکنه. اونچه که پارلمان اروپا و استرالیا باید فعالانه انجام بدن اینه که با مجازات‌ها و جریمه‌های مشخص امتیازات رو برای گروگانگیری توسط دولت ایران در آینده سلب کنن. در اون حدود 2 سالی که در ایران در زندان بودید، آیا هیچ وقت شد که ماموران امنیتی یا بازجوتون بهتون بگن که دلیل اصلی که شما رو نگه داشتن
تبادل شما با یکی از زندانی‌های جمهوری اسلامی در خارج از کشوره؟ Oh yes, that was pretty clear. بله خیلی واضح بود. من فکر نمی کنم اونها برنامه منسجم و مشخصی برای دستگیری من و بعد معاوضه من داشتن. اونها فقط فرصت طلب هستن. آدما رو میگیرن، بازجویی میکنن، بعد بر اساس برنامه‌های سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات تصمیم میگیرن باشون چیکار کنن. در مورد منم همینطور بود. فکر میکنم بین جناح‌های مختلف نمیتونستن تصمیم بگیرن با من چیکار کنن. اونها اول سعی میکنن تشخیص بدن تو چه ارزشی داری و چقدر. حقیقت اینه که قبل از اینکه دستگیرت کنن مطمئن نیستن چقدر براشون میارزی. خب سعی میکنن تا جایی که میتونن ازت اطلاعات بگیرن و ببینن در ازای تو چی دستگیرشون میشه. البته عکس‌العمل دولت و کشوری که بهش تعلق داری هم مهمه. من میدونستم که 3 نفر توی تایلند بودن که میخواستن با من معاوضه کنن. بازجوی سپاه پاسداران این رو ماها قبل از اینکه معاوضه بشن به من گفت. اونا اسم آدم‌های دیگه‌ای رو هم آوردن، از جمله زن ایرانی که توی استرالیا زندگی میکرد. این همون زنی بود که دولت استرالیا اول قصد داشت من رو باهاش معاوضه بکنه، اما اون بعداً به آمریکا منتقل شد و این معاوضه دیگه ممکن نبود. بله، از ماها قبل مشخص بود که اونها هدفشون معاوضه است. آیا به نظرتون شهروندان غربی باید کلاً از سفر به ایران پرهیز کنن؟ I don't think in the current environment در شرایط کنونی من فکر نمی کنم گردشگرها، تاجرهای غربی یا حتی شهروندان دو تابعیتی ایرانی که در کشورهای مختلف زندگی می کنند باید به ایران سفر کنند. تنها در همین چند ماه گذشته گردشگرهای سوئدی و فرانسوی یا همین امدادگر بلژیکی توی زندان افتادن. البته که تعداد زیادی از شهروندان دو تابعیتی سالهای زیادیه که توی زندانهای ایران گیر افتادن. ببینید، اینکه شما کار اشتباهی انجام ندادید یا فعالیت سیاسی نداشتید به این معنی نیست که شما در امانید. آدم‌هایی مثل بنجامین بریر یا خود من فقط چند هفته به عنوان توریست به ایران سفر کردیم و بعد به خاطر مناقشات بین کشورها تو زندان افتادیم. اونجا اصلاً امن نیست. با توجه به همین چند مورد در همین چند ماه گذشته، هر کسی از هر کشور غربی که قصد داره به عنوان گردشگر به ایران سفر کنه باید در تصمیم خودش تجدید نظر بکنه. همطور که اشاره شد، انتشار گزارش دستگیری چند دیپلمات خارجی در ایران توسط سپاه پاسداران در رسانه‌های داخلی ایران از دیروز خبرساز شده. وزارت خارجه بریتانیا همطور که بهتون گفتم خبر دستگیری دیپلماتش رو تکذیب کرده. سفیر بریتانیا هم در همین رابطه توییت زده. از طرفی وزارت خارجه لهستان البته دستگیری یک دانشمند شناخته شده لهستانی رو حدود 10 ماه پیش در ایران تایید کرده. حسین رئیسی وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کالتون از تورنتو با ماست. آقای رئیسی، چطور می‌بینید این دستگیری‌های گسترده‌ای که به نظر میاد تعداد قابل توجهی از اونها رو نه خانواده‌هاشون و نه دولت‌های مطبوعشون اصلا به جهان خبر هم نمیدن؟ واقعیش این هست که وقتی ما با یک نظام حقوقی مستقل از حاکمیت در ایران روبرو نیستیم، دستگیری هایی که ممکن نیروی امنیتی انجام میدن خب بر اساس منویات امنیتی خودشون هست و برداشت هایی که خودشون دارن یا اهدافی که ممکنه پشت پرده داشته باشن. ولی اینجا ما باید با یک نظام حقوقی مستقل مواجه باشیم که اجازه نده که حتی نیروهای داخلی و امنیتی بتونن از این موضوع سوء استفاده کنن. اون چیزی که به باور من به عنوان کسی که از نظر حقوقی به موضوع نگاه میکنه این موجب وهن سیستم حقوقی ایران هست که بخواد افرادی را بازداشت بشن به واسطه نیروی امنیتی. سیستم حقوقی هم بر این بازداشت ها موجه یا غیر موجه صحه بذاره و ابزاری برای مبادله بشه. مبادله زندانیان اساساً امر پسندیده‌ای هست بین کشورها، اما استفاده کردن از این ابزار برای منویات سیاسی و منویات دیگری که میتونه پشت پرده باشه این نادرست هست. اما و در حقیقت نظام قضایی و ساختار حقوقی ایران را با یک سوال عدم شفافیت و نادرست مواجه میکنه که قابل توجیه نیست. من اینو از خانم گیلبرت هم که پیش از شما مصاحبهش رو پخش کردیم پرسیدم که چه کار باید بکنن دولت‌های غربی؟ آیا کاملا باید متوقف بکنن مبادله زندانیانشون رو با زندانیان جمهوری اسلامی در خارج از کشور؟ آیا راهی وجود داره واقعا؟ چون میدونم که خیلی ها معتقد هستن از این شیوهی که جمهوری اسلامی پیش گرفته بسیاری از شهروندان دو تابعیتی
و غربی رو بازداشت میکنه و بعد معاوضه میکنه با بازداشتی‌های خودش در کشورهای دیگر. اما راه حل چه هست؟ آیا گزینه دیگری جلوی غربی‌ها وجود داره؟ آقای فرداد جان، من باید به اینجور بگم که من صحبت‌های مهمان شما رو شنیدم. به باور من نه این امکان وجود داره که کسی به ایران سفر نکنه و نه این امکان وجود داره که ما بگیم که مبادله نکنن، بلکه هم سفر باید انجام بشه و هم امکان بستن کامل نیست. به طور مثال دو تابعیت‌ها به هیچ عنوان نمیتونن سفر نکنن، بسیارشون علاقمند هستن سفر کنن و ضرورتی نداره که این اتفاق بیفته. بلکه برای پیشگیری از این موضوع بهتر هست که اولا کسانی که به عنوان جرایم سازمانی یافته دخالت میکنن و تحت قالب جرایم سازمانی یافته و تروریستی مرتکب جرمی میشن، اون افراد امکان مبادلهشون از بین بره از نظر نظام حقوق بشر. به باور من از طرفی دیگه بایستی کاری انجام اینو به طور کلی گفتن خیلی شایسته است، اما این 100 و خورده کشور دنیا بالاخره بخش قابل توجهشون کشورهای غربی هستن، نمیتونن به جمهوری اسلامی بگن که او نه این زندانی رو ما تعویض نمی‌کنیم، مبادله نمی‌کنیم با شهروند ما که در تهران الان بازداشت دارید ولی یه نفر دیگر رو می‌کنیم. خیلی روشن هستش که مقامات سپاه، مقامات وزارت اطلاعات، دیپلمات‌های ایران میگن که ما فلانی رو می‌خوایم که از زندانتون مثلا در تایلند یا در سوئیس یا در آمریکا آزاد بکنید. چه گزینه‌ای در دست دولت‌های غربی هست؟ خب این آسان‌ترین گزینه همین گزینه هست که اشاره میکنید که اصلا سفر نکنن، این کار را به کلی منع کنن. اما ما فراوان زندانیای ایرانی دیگری هم در کشور مختلف داریم، به دلیل اینکه ما بیشتر از 5 میلیون ایرانی در خارج از ایران زندگی میکنه و امکان زندانی شدنشون در مواقع دیگه هم هست، اگرچه این یک موضوع سیاسی است بین دولت ها. اما کاری که میتونن بکنن پاسخگو کردن ایران در یک نظم منطقی هست. این دو طرف در واقع مسیر رو غیر منطقی میکنن. اگرچه نظام قضایی ایران چنانچه اشاره کردم داره صحه میذاره بر رفتاری که ممکنه سیستم امنیتی انجام میده، اما کار اساسی تر این هست که در یک اجماع جهانی، در یک اجماع حقوق بشری جهانی پاسخگو کردن نظام حقوقی ایران است. ممنونم از شما. حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کارلتون از تورنتو با ما. خب بریم به آن سوی اقیانوس اطلس. ساعتی پیش نخست وزیر بریتانیا از سمت رهبری حزب محافظه‌کار استعفا داد. بوریس جانسون با تعیین رهبر جدید برای این حزب به زودی از سمت نخست وزیری هم کناره‌گیری می‌کنه. میخوام با میلیون ها نفری که در سال 2019 به ما رأی دادن صحبت کنم. بسیاری از اونها برای اولین بار به محافظه‌کارا رأی داده بودند. من از شما برای این اقدام شگفت‌انگیز تشکر می‌کنم. بزرگترین اکثریت محافظه‌کار در 35 سال گذشته، بیشترین سهم رأی از سال 1979 و دلیل اینکه من در چند روز گذشته سخت جنگیدم تا شخصا این مأموریت رو انجام بدم نه فقط برای خودم بوده، بلکه به خاطر اینکه احساس کردم این وظیفه من در قبال شماست که به اون چیزی که در سال 2019 قول داده بودیم عمل کنم. بوریس جانسون بود نخست وزیر بریتانیا که همین ساعتی پیش از سمت رهبری حزبش استعفا کرد، اما همچنان در نقش نخست وزیر دست کم موقتا باقی خواهد ماند. آقای جانسون با وجود پیروزی چشمگیر حزبش در انتخابات سال 2019 کمتر از 3 سال در سمت نخست وزیر بریتانیا باقی مونده. این نمودار که الان بهتون نشون میدم میزان محبوبیت نخست وزیر بریتانیا رو در سالهای 2019 تا همین چند ماه پیش نشون میده. همونطور که میبینید محبوبیت جانسون از بهار سال 2020 در حال افت بوده، اما بعد از انتشار جزئیات مربوط به برگزاری مهمانی در مقر نخست وزیری در دوران قرنطینه و داستان‌های بعد از اون در زمستان گذشته به پایین‌ترین سطح خودش رسیده. جانسون ساعتی پیش در یک سخنرانی از دستاوردهای دولتش از جمله خروج از اتحادیه اروپا و مدیریت بحران کووید 19 دفاع کرد. بردیا افشین از مقابل دفتر نخست وزیری در خیابان دانینگ استریت با ماست. بردیا، چیزی که برای من جلب توجه کرد این بود که برخلاف چند نخست وزیر قبلی که من به یاد دارم آمدن جلوی همون دری که الان پشت سر تو هست و خداحافظی کردن از سکان قدرت، بیشترشون ناراحت بودن، بعضیاشون اشک به چشم داشتن، ولی آقای جانسون به نظر خیلی ناراحت نمی اومد. چهره پیروزمندانه به خودش گرفته و تو سخنرانیش نه خالی از خضوع و خشوع بود، نه صحبتی از عذرخواهی بود، نه حتی مسئولیت پذیری. اشاره کردی به
نخست وزیران پیشین، مثلا 3 سال پیش تریزا می اینجا وقتی قرار گرفته بود، همونجوری که گفتی بغض در گلو شکسته بود و او گفتش که پروژه شکست خورده برای پیشبرد طرحش برای خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا و شکست رو پذیرفت و استعفا داد. 6 سال قبل دیوید کامرون او هم از حزب محافظه‌کار اینجا قرار گرفت و گفتش که با قلب و روحش برای پروژه موندن بریتانیا در اتحادیه اروپا تلاش کرده و پروژه شکست خورده و کنار میره کسی بیاد که بریتانیا رو ببره بیرون از اتحادیه اروپا. 12 سال پیش باز هم ما اینجا شاهد بودیم گوردن براون از حزب کارگر اینجا اومد و پذیرفت شکست رو و اینکه نتونسته دولت ائتلافی شکل بده و گفت شغلی رو که دوست داره نه به خاطر اعتبارش، به خاطر خدمت کردن به مردم ترک میکنه. اما بوریس جانسون اصلا اینجوری به نظر نرسید. به نظر میرسید که همچنان هم به خودش در واقع اتکا داره و به دستاوردهای خودش. چیزی که به نظر میرسید اینه که او گفته که تنها هم حزبی های او بودند که طی 48 ساعت گذشته نتونستن متقاعد بشن از صحبت های او. گفته طرح و برنامه داره، او به رخ هم حزبی های خودش، به اون افراد بلندپایه هم حزبی خودش کشونده بود که چه دستاوردی داره و میخواست ادامه بده. نگفت فقط در این شکست خورده که نتونسته اونها رو متقاعد کنه. بنابراین به نظر میاد که همچنان پیروزمنده. حالا در این چیزی که من توصیفش میکنم از عرش به فرش افتادن، این پسر طلایی سیاست بریتانیاست. او فکر نمیکنه که سقوط کرده، خودش پای خودش لغزیده، تقصیری داشته. اصلا فکر میکنه که خودش دادن سقوط کرده، خصوصا هم حزبیای خودش. هنوز حزب محافظه‌کار اکثریت رو در پارلمان داره، اکثریت قابل توجهی هم داره، شاید بیشترین اکثریت اگر اشتباه نکنم از زمان مارگارت تاچر. مرحله بعدی چه خواهد بود برای پارلمان، برای دولت بریتانیا و برای حزب محافظه‌کار؟ باید اینجوری توضیح داد که به هر حال سیاست در بریتانیا متفاوته مثلا با اون چیزی که اونجا در آمریکا رخ میده. اینجا ممکنه در انتخابات در واقع مردم اختیار رو به حزب حاکم میدن، ولی اعضای پارلمان به خصوص حزب حاکمن که خب رهبر خودشون رو انتخاب میکنن و اوست که به دنبالش نخست وزیر میشه. و وقتی که کسی در واقع اون اعتبار رو از دست میده بین هم حزبی های خودش، اون وقتی که در واقع نخست وزیری و مشروعیت رو از دست میده. و حالا این اتفاق برای بوریس جانسون افتاده. هر چقدر همون اصرار کنه که مثلا در انتخابات 2019 یک پیروزی خیره کننده رو آورده با یک اختیار بزرگ با 80 تا صندلی بیشتر، اما این الان حزب محافظه‌کاری که باید تصمیم بگیرن برای اینکه چه کسی رهبر، این تصمیم بسیار طولانی خواهد بود. البته هفته بعد یک کمیته متشکل از اعضای حزب محافظه‌کار که داخل دولت نیستند قوانین رو وضع خواهند کرد و جدول زمانبندی رو اعلام خواهند کرد. اما باید گفتش که بستگی داره که چقدر آدم‌های مختلفی بیان پا پیش بذارن. تا پیش از این همه میگفتن در این شرایط خاص، در این شرایط بحرانی که بریتانیا با مشکلات معیشتی روبروه، جنگ در اوکراین ادامه داره، کسی نمیتونه جای بوریس جانسون رو بگیره. اما الان حدوداً نام 10-12 نفر مطرحه. هر چقدر هم بیشتر بشه این پروسه طولانی‌تر خواهد بود. ضمن اینکه 2 هفته دیگه مجلس به تعطیلات تابستانی میره، پس 2 ماهی تصور میشه که پروسه انتخاب کردن رهبر حزب محافظه‌کار طول میکشه و بعداً معلوم شدن نخست وزیر آینده و این وسط 12 تا نامزد تا حالا نامشون مطرحه. اما یک نکته دیگه هم هست، خیلی هستن الان بر نمیتابن که آقای بوریس جانسون اینجا طی اون 2 ماه هم به صورت موقت بمونه. مثلا کسی چون جان میجر از حزب محافظه‌کار نخست وزیر پیشین و از سوی دیگه رهبر حزب کارگر آقای کیر استارمر گفته اگر بوریس جانسون اینجا بمونه اونها تو مجلس طرح استیضاح نخست وزیر رو پیش میبرن. بنابراین 2 ماه بسیار بحرانی رو در پیش رو خواهیم داشت. و نخست وزیری عادی نبود آقای جانسون. همین الان قبل از حرفای تو داشتیم تصویرش رو می‌دیدیم. موهای مثلا ژولیده‌اش رو وقتی می‌بینی، سیاستمداران بریتانیایی به خصوص نخست وزیران بریتانیایی معمولا محافظه‌کار هستن. منظورم از نظر سیاسی نیست، از نظر ظاهر، ادبیاتی که استفاده میکنن از هر حزبی که باشن، برخلاف اینجا آمریکا که خیلی شخصیت‌های پررنگی دارن. اما آقای جانسون از خیلی نظرها متفاوت بود با سیاستمداران سنتی بریتانیا. همین تفاوتش، همین غیر عادی بودنش راز موفقیتش بوده. به زعم برخیا در همین انتخابات 2019 خیلی میگفتن بوریس جانسون شبیه هیچ سیاستمدار دیگه نیست. هیچ سیاستمداری در بریتانیا کسی با اسم کوچیک نمیشناختنش، ولی بوریس او نخست وزیر بود و با اسم کوچیک میشناختنش. بسیار بسیار غیر متعارف بود و همین غیر متعارف بودنش ممکنه باعث شده باشه که طی این 3 سال اون محبوبیتش همونجوری که اشاره کردید به شکلی خیره کننده کاهش پیدا کنه. اما
در غیر متعارف بودنش باید گفتش که بعضی ها میگن که روابط او با واقعیت روابط دوستانه‌ای نبوده. خیلی ها مثلا کسی چون بوریس استیوارت، یک عضو پارلمان از حزب محافظه‌کار که در انتخابات پیشین برای رهبری حزب محافظه‌کار می‌جنگید با آقای بوریس جانسون، او رو متهم کرده به اینکه بزرگترین و موفق‌ترین دروغگوه و خیلی ها میگن که بوریس جانسون در واقعیت تحریف میکنه، اغراق میکنه، خیلی چیزها رو پنهان میکنه و دروغ میگه و این اتهام ها بود و این غیر متعارف بودن او بود که منجر به از دست دادن این کار شد. البته پیشتر هم به عنوان روزنامه‌نگار پیش از اینکه وارد سیاست بشه به خاطر همین دروغ گفتن و تحریف کردن یک کار رو در یکی از روزنامه‌های معتبر اینجا در روزنامه تایمز از دست داده بود. او یک نقل قول جعلی رو در اون روزنامه چاپ کرده بود و خب طی 3 سال هم به نظر میاد که بارها سر مسائل مختلف دست کم راستش رو نگفته و توی مجلس 2 بار متهم شده به دروغگویی. بردیا افشین از روبروی ساختمان شماره 10 دانینگ استریت مقر نخست وزیر این کشور، ممنونم از تو. همطور که بردیا گفت آقای بوریس جانسون هرچند از سمت نخست وزیری بریتانیا استعفا نداده هنوز اما از سمت رهبری حزب محافظه‌کار استعفا داده. قراره برای مدت اونطور که خودش میگه سرپرست کابینه باشه تا نخست وزیر بعدی که او هم از حزب محافظه‌کار خواهد بود تعیین بشه. نایجل نلسون روزنامه‌نگار و سردبیر سیاسی نشریه میرور از لندن با ماست. آقای نلسون، سوال میلیون دلاری اول ازتون بپرسم، فکر می‌کنید جایگزین آقای جانسون چه کسی خواهد بود؟ این سوال خیلی خوبیه. در حال حاضر هیچ کسی هیچ ایده‌ای نداره که کی قراره این کار باشه. در حال حاضر 10 تا در واقع کاندید هستن که در کلاهاشون رو میذارن تو صف که ببینم که به کی میرسه. در حال حاضر رئیس جمهور، احتمال زیاد وزیر، در واقع وزیرای مختلفی که در اینجا بودن و کسایی که در واقع در کابینت بودن، مخصوصا به عنوان مثال جرمی هانت، کسایی هستن که در صف هستن. لیز تراس هم ممکنه باشه. در حال حاضر به نظر میرسه که 10 نفر لیست هست و داره رشد میکنه این لیست. این تصمیم آقای جانسون رو که از سمت رهبری حزب محافظه‌کار استعفا کرده اما از نخست وزیری هنوز در این مقطع استعفا نکرده و گفته که در قامت سرپرست کابینه خواهد موند رو چطور ارزیابی میکنید؟ چقدر غیر معمول هست چنین کاری؟ نه، فقط برای یک زمان مشخصیه و به خاطر اینه که در واقع داره میره، باید به عنوان هر دوتا و هم به عنوان نخست وزیر و هم به عنوان رئیس حزب باید بیاد پایین و از دست از کار بکشه. ولی خب به هر حال در حال حاضر بسیاری از اعضا خودشون استعفا دادن و این رو مشکل رو به وجود آورده و کسی نیست که در واقع در حال حاضر مشخصا کارش رو به دست بگیره و همینطوری باعث شده که در واقع یک مشکلی به وجود بیار که در واقع اگر ایشون از نخست وزیری بره، یک در واقع زمانی لازم هست که برای اینکه انتخابات بشه در درون حزب و بتونن که در واقع رهبر بعدی رو انتخاب بکنن و این در واقع تا موقعی که این انتخابات نشه ما نمیتونیم که نخست وزیر جدیدی داشته باشیم. به همین دلیل که در واقع هیچ مکانیزم قانون اساسی وجود نداره که در حال حاضر ایشون رو بتونن وردارن. آقای نلسون، جنجال‌های زیادی در دوران آقای جانسون بود، آخرین شاید همین مهمانی‌های در دوران کرونا، اما حزب محافظه‌کار همچنان اکثریت قابل توجهی در پارلمان داره. حرف از رفتن آقای جانسون هست اما کسی حرف از حزب کارگر نمیزنه. اونها کجای این بازی قرار میگیرن؟ خب رهبر حزب کارگر در حال حاضر داره تقاضا میکنه که درخواست این رو داره که نخست وزیر در واقع شماره 10 داونینگ استریت رو هم ترک بکنه که اگه این کار رو بکنه در واقع اگه این کار رو نکنه در واقع ایشون میخوان که رأی عدم اعتماد بگیرن براش. به همین دلیل باعث میشه که یک انتخابات زود هنگام بشه، اما کسی در حال حاضر این انتخابات زود هنگام
رو نمیخوان داشته باشن، اما نمیتونه این کار رو بکنه، چرا که در حال حاضر بوریس جانسون یا حزب محافظه‌کار اکثریت رو همونطوری که گفتین داره. به همین دلیل امکان نیست که در به این سمت قدم بردارن و برن. به هر حال هر کاری رو که در واقع حزب کارگر بخوان انجام بدن نمیتونن این کارو بکنن که ایشون رو از شماره 10 داونینگ بندازن بیرون، چیزی که خودشون آرزو دارن، مگر اینکه در واقع خود بوریس جانسون بخواد خودش بیاد پایین. آقای نلسون، اگر در یک پاراگراف در همین نشریه میرور که می‌نویسید بخواید میراث او رو برای خوانندگانتون تشریح بکنید، چه میراثی بر جا خواهد گذاشت آقای جانسون؟ متاسفانه برای ایشون که در واقع یک عدم حقیقت وجود خواهد داشت در این زمینه، چرا که در واقع بوریس جانسون به طور مدام دروغ گفت در مورد چیزایی که داشت اتفاق می افتاد. از در واقع مهمانی هایی شروع شد که در شماره 10 داونینگ استریت برگزار کرد و اون شروع کرد به در واقع دروغ گفتن در موردشون کرد که گفتن که در واقع مهمانی وجود نداشت، اما بعدا معلوم شد که وجود داشته و همچنین در مورد در واقع مسائل اسکندال های زیادی که در زمینه وجود داشت و در موردش دروغ گفت. و سوال اینه که چطوری این تونستن که این وضعیت در واقع به وجود اومد، چطور همچین کسی رو گذاشت به همچین مقامی و در نهایت در موردش دروغ گفت و در واقع متاسفانه این در واقع لگسی ایشون خواهد بود، لگسی از دروغ. ممنونم از شما نایجل نلسون، روزنامه‌نگار و سردبیر سیاسی نشریه میرور. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در تماس تلفنی با یائیر لاپید نخست وزیر جدید اسرائیل به مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامی در منطقه تاکید کرده. وزیر خارجه آمریکا در این تماس به نخست وزیر جدید اسرائیل گفته آمریکا به سیاست همراهی با اسرائیل ادامه میده. بلینکن به لاپید اطمینان داده که واشنگتن عزم جدی برای مقابله با تهدیدهای مشترک از جمله تهدیدها از سوی ایران داره. بلینکن در این تماس گفته جو بایدن مشتاقانه منتظر تا هفته آینده به اسرائیل سفر کنه. رویترز به نقل از چند مقام آگاه نوشته بایدن در سفر به منطقه به دنبال ایجاد یک اتحاد امنیتی بین آمریکا، اسرائیل و کشورهای عربی. گفته میشه نصب یک سیستم هوایی تشخیص و دفاع مشترک منطقه‌ای برای مقابله با حملات موشکی و پهپادی ایران بخشی از این اتحاد امنیتیه. آرش علایی خبرنگار ما از واشنگتن با ماست. آرش، بیشتر به ما بگو که چه جزئیات بیشتری در آمده در مورد آن چیزی که آقای بایدن در سفرش به منطقه به دنبالشه. جزئیاتی که فعلا منتشر شده که از طرف خود کاخ سفید مستقیما منتشر نشده. الان یه سری از خبرنگارایی که خبرنگار کاخ سفیدن به نقل از منابعی که همشون ناشناس خواستن باقی بمونن، بیشترشون در کاخ سفید هستن ولی جزءشون منابع اسرائیلی و عرب هم بوده. این گزارشی که رویترز نوشته مفصل ترینشه. فرداد یکی از داستانایی است که به نظر نمیاد فعلا اطلاعات دقیقی ازش وجود داشته باشه. مثلا چه کسی قراره یا چه کشوری قراره نفع ببره از این سیستم امنیتی که تو گفتی و سیستم دفاع ضد موشکی و پهپادی؟ چه کشوری بیشتر نفع خواهد برد؟ ما میدونیم چند تا از کشورهایی که آقای بایدن قرار است در سفر پیش روی خودش در عربستان رؤسای اون کشورها هم حضور داشته باشن، کشورهای عربی مخالف اصلا پیوستن به این سیستمن و اصلا این سیستم رو قبول ندارن. عراق و قطر و کویت این سه تا کشوری هستن که حاضر شدن بیان بگن اصلا با اینکه بخواد یک اتحاد نظامی به وجود بیاد در منطقه علیه یک کشور دیگری که منظورشون جمهوری اسلامی است مخالفن. نکته دوم که هم گزارش رویترز هم بهش اشاره میکنه این که حالا اگر این سیستم اومد و نصب شد کی از اون نفع میبره؟ قضیه این است که اگر قرار باشه که جمهوری اسلامی موشک پراکنی کنه به سمت اسرائیل، خب این موشک ها اگر از خاک کشورهای مجاور مثل لبنان و سوریه پرتاب نشه، احتمالاً از کشورهای دیگه از مثلا خاک ایران یا جایی پرتاب میشه که اون کشورهای عربی بینش خواهند بود. بنابراین اگه قرار موشک به سمت اسرائیل بره، اگه این سیستم وجود داشته باشه، در واقع اون کشورهای عربی قراره که هشدار بدن به اسرائیل، یعنی اسرائیل قراره که در نهایت اون کشوری باشه که از این نفع بیشتر میبره. اون چیزی که حداقل از گزارش رویترز برمیاد و کارشناسان عرب هم به رویترز همین رو گفتن.
و فعلا هم ما جزئیات دقیقی از طرف کاخ سفید نداریم. اصلا کاخ سفید حاضر نشده اینو فعلا اعلام بکنه که رسما آقای بایدن آیا قرار است که به خاطر این مسئله، یعنی حداقل این مسئله جزء اولویت‌های اصلیش باشه که برای اتحاد نظامی جدید شبیه اون چیزی که ما در اروپای غربی به اسم ناتو می‌بینیم در منطقه خاورمیانه علیه جمهوری اسلامی تشکیل بده یا خیر؟ یکی از جنجال‌های دیگه هم دیدار احتمالیش با محمد بن سلمان. اول گفتن نمی‌بینیم، بعد گفتن می‌بینیم، بعد در جده در بین رهبران دیگر دنیا او رو خواهیم دید. الان جزئیات بیشتری به نظر میاد که در این باره هم منتشر شده. درسته، همونجوری که شما میگید همین یکی دو ساعت پیش خبر اومده که با محمد بن سلمان دیدار خواهد کرد. اون داستان برمیگرده به قضیه قتل ستون نویس واشنگتن پست آقای جمال قاشقچی که بعد از اون وقتی اتفاق افتاد رئیس جمهوری وقت آمریکا یک تحقیقاتی در موردش انجام داد و در نهایت هم گفتش که حاضر نیست عربستان رو بخواد تنبیه کنه. اون موقع خشم دموکرات‌ها از این قضیه واقعا شعله‌ور شد، آتش خشمشون که البته در مورد آقای ترامپ قابلیت این داشت که آتش خشم دموکرات‌ها رو تقریبا هر جوری شعله‌ور بکنه. اما اون موقع قول داد جو بایدن و گفتش که اگه رئیس جمهور بشه در کارزار انتخاباتیش عربستان کشور منزوی خواهد کرد. اون موقع جو بایدن گفت اصلا عربستان منزوی هست. و الان هم همونجوری که تو میگی اخبار اومده که بالاخره بعد از این همه کش و قوس قرار است که رئیس جمهوری آمریکا به طور مستقیم دیداری با محمد بن سلمان داشته باشه. ممنونم از تو همکارم آرش شله اینجا در واشنگتن. دو منبع که در جریان طرح اتحاد امنیتی بین آمریکا، اسرائیل و کشورهای عرب قرار دارن به رویترز گفتن قرار از فناوری‌های دفاعی اسرائیل در این طرح استفاده بشه. گفته شده با سفر هفته آینده بایدن به خاورمیانه اجرای این طرح شتاب بیشتری میگیره. شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل اینجا در استودیو با ماست. خانم برادوستی، موقع هستش که از این باریکه غزه حماس راکت پرتاب میکنه به سمت خاک اسرائیل، اون سامانه بسیار موفق گنبد آهنی جلوی اون راکت ها رو میگیره. اما واقعا من نمیدونم از نظر فنی چقدر این امکان وجود داره که کل منطقه رو یک سیستم مشابهی بذارن که بخوان مقابل ایران قرار بگیرن. خب 100% دلیل هم این که عربستان و کشورهای خاورمیانه دارن از این هماهنگی با اسرائیل استقبال میکنن به خاطر همین دفاع یا همین گنبد آهنی. اگه موفقیت آمیز نبود که استقبال نمیشد. من مخالف حرفی هستم که گزارشگر شما در مورد یکی از کارشناسای عرب گفته، چون که فراموش نکنیم تقریبا در بهار امسال در مارچ بود که سران اکثر کشورهای عربی، مثلا اسم کشوری گفتن قطر، که جزو کسانی بودند که در نشستی با اسرائیل با هماهنگی آمریکا با اسرائیل در مصر نشستن و اونجا بود که شرم الشیخ بهش میگن پیمان شرم الشیخ تقریبا تا الان هم دارن در مورد صحبت میکنن که یک هماهنگی نظامی در این مناطق درست بشه و قطر مهمه به نظر من که دو این نشست بوده. عراق کشوری که میدونیم سرنوشتش چطوره، تقریبا کنترل ایران داره، در نتیجه زیاد احتمالی هم نمیره که قسمتی از این توافق باشه، ولی قطر قسمتی از توافق. یعنی اینجا نشون میده که کشورهای عربی به خاطر این فناوری نظامی اسرائیل که دارن حمایت میکنن. ولی من میخوام سفر بایدن رو تو 3 مورد بگم چرا برای بایدن مهمه. برای بایدن تو 3 تا مورد مهمه. میدونیم همون انرژی که بارها در موردش صحبت کردیم، برای اینکه عربستان تولید نفت خودش رو بالا ببره. دومی که به نظر من میخواد یک امتیازی که از دوره ترامپ شروع شد، یادمون باشه نتانیاهو سفر مخفیانه کرد به عربستان. اینجا صحبت‌ها در بیشتر مطبوعات آمریکا در مورد صحبت شد که نتانیاهو میخواد عربستان رو به اون پیمان ابراهیم اضافه کنه و مورد این میشه که امتیازی که بایدن در اداره خودش حداقل به دست بیاره که بتونه یه خود محبوبیت خودش رو در اینجا در آمریکا بالا ببره. و فکر می‌کنیم ممکنه تو همین سفر اعلام بکنن عادی شدن روابط ریاض و با اسرائیل؟ من پیمانش رو دور میبینم ولی توافقش رو نزدیک میبینم. اگه 3 موردی که برای بایدن مهمه، مورد 3 رو میگم چرا مهمه، چون کارت سیاست خارجی بزرگی است اگر ببره. و در این که مورد 3 به نظر من همون چینه، نمیخواد عربستان به چین و اون ائتلاف چین و روسیه نزدیک بشه. ولی در مورد اینکه چرا من معتقدم که یک توافقی صورت خواهد گرفت برای عربستان اسرائیل و توافقش مهمه تو چند تا مورد اولش اینه که میدونیم 2 تا از جزایری که تاران و صنفی جزایر بودن که مصر به عربستان داد 2016، میدونیم که اصلا سیسی رو محکوم کردن به فروش زمین، ولی بعد به فروش این جزایر و الان تنها راهی که این جزایر کاملا مال عربستان بشه، جزایری که به دریای سرخ راه دارن و مهم هستن، اینه که اسرائیل موافقت کنه. این یکی از امتیازاتی که اسرائیل به عربستان میده. و دومی مورد خیلی مهمه اینجا، من همیشه بارها توضیح دادم که کشورهایی که میخوان
سیاست خارجی بذارن در مورد سیاست داخلیشون هم حتما آگاهن که سیاست خارجی میذارن. 2/3 جامعه عربستان جوانان کمتر 35 سنشونه، کسایی هستن که براشون پیشرفت و ثبات منطقه مهمه و کشورشون مهمه و براشون اسرائیل یک واقعیت شده دیگه. چیزی که بعدم تو این 1-2 سال هم دیدن کشورهای بالاخره برادرشون در منطقه مثل امارات و مابقی روابط و وقتی هم که میبینم کشوری یمن براشون خطرناکه و یمن کشوری که ایران داره به حوثی حمله میکنه و باعث امنیت داخل عربستان داره مورد تحریک قرار میگیره یا تهدید قرار میگیره، برای همونن به نظر من عربستان دولتش داره میفهمه که در داخل اون ساپورت داره که چنین قدمی رو برداره. برای همینه که به نظر من توافق صورت خواهد گرفت، ولی یه دونه منتظر این تعهدی مثل ابراهام نیستیم، ولی توافقاتی 100% به نظر من صورت خواهد گرفت، ولی مطمئن نیستم که در موقعی که بایدن در منطقه هست صورت بگیره. به نظر من بعد از خروج بایدن چنین چیزی اگه صورت بگیره خواهد گرفت. اونم برمیگرده به اون رفتاری که بایدن وقتی که به عربستان میره با بن سلمان خواهد داشت و اونجاست که به نظر من مهمه که از نظر مطبوعاتی و از نظر دیپلماتی بایدن میخواد چجوری رفتار کنه. به نظر من که الانم خیلی راحت چیزی که الان داریم از کاخ سفید میشنویم نشون میده که آماده است با بن سلمان بشینه و صحبت کنه. فراموش نکنیم الان پادشاه عربستان کسیه که پیره و دیگه چند سالگی قدرت در دست بن سلمان خواهد بود. پادشاه آینده‌ای که براش بیشتر اقتصاد منطقه، اقتصاد کشور و چنین چیزایی مهمتره. برای همین هم هست که به نظر من داره سعی میکنه حتی روابطش با ایران هم درست کنه. چیزی که الان تغییر میکنه تو روابط خارجی اکثر کشورهای حوزه خلیج فارس و متاسفانه جمهوری اسلامی ایران از تمام اینا تا الان غافله. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل اینجا در استودیو با ما. و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنونم که با این برنامه همراه بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال و همینطور در سایت ما iraninintel.com ببینید و بازنویس فارسی و انگلیسی هم چند ساعت بعد در یوتیوب خواهد بود. برنامه رو با تصاویری زنده از ساختمان کنگره در واشنگتن به پایان میبریم.